یوم الورود این که روایت داره اذا مات ابن آدم قامت قیامته. قیامت از همون لحظه مرگ شروع میشه، حتی قبلی که دفنش بکنن. شاید یوم الورود همون لحظه مرگ باشه، چون همه چیز اونجا به نتیجه از اونجا تعیین میشه. خدایا شفاعت امام حسین، شفاعت از شفع، شفع یعنی باهش قرار دادن، یعنی خدایا امام حسین علیه السلام را شفع من قرار بده، یعنی اونجوری که من هستم امام حسین همون را بپذیرن. یوم الورود هم یعنی لحظة الموت، یعنی باید اینجور باشه، چون قیامت از اون وقت شروع میشه.